سلام، من مهدی هستم و میخوام در مورد حیات مجدد عیسی امروز صحبت بکنیم و اینکه چه اهمیتی داره که این مطلب رو بدونیم و تاثیرش در زندگی چی میتونه باشه. فرماندار رومی یهودیان که نامش از پونتیوس پلاتوس مسیح رو به ماموران رومی سپرد تا مصلوب کنند. آنها در مصلوب کردن حرفه‌ای بودند. این کار را صدها بار انجام داده بودند، بلکه هزاران بار. برای اینکه اختراع رومیان این بود که این گونه انسان‌ها را اعدام بکنن با مصلوب کردن. اونها کارشون رو بلد بودن و میدونستن که چجوری اطمینان حاصل بکنن که یک شخصی بر صلیب زندگیش پایان یافته. بنابراین وقتی که عیسی مصلوب شد، اونها در نهایت نیزه‌ای هم به پهلو وارد کردن که از به دیافراگم وارد بشه و مطمئن بشن که 100% جان داده. و پس از اون عیسی رو از صلیب پایین آوردن، مطابق رسوم یهودیان کفن پیچ کردن و به یک مقبره منتقل کردن، مقبره سنگی، و دهانه اون مقبره رو با یک سنگ بسیار عظیمی پوشوندن که حدود 2 تن بود و توسط مهر و موم رومیان اون سنگ در پوش مقبره مهر و موم شد و نگهبانی رو هم اونجا قرار دادن که مطمئن باشن که اتفاقی برای اون جنازه نمیفته و یهودیان بدونن که فرآیند مرگ عیسی به خوبی انجام شده و مطابق میل اونهاست. و اما 3 روز میگذره و سنگ کنار رفته، جنازه اونجا نیست، کفن به صورت قالب بدن عیسی اونجا باقی مونده و نگهبانان متواری شدند. حالا میخوایم بررسی بکنیم که چه اتفاقی افتاد و آیا مسیح زندگی دوباره پیدا کرده و اگر اینطور هست چه دلایلی برای اون وجود داره. و این دلیل ها رو میتونیم به 4 بخش تقسیم بندی بکنیم. مجموع دلایل اولیه اونیه که سکوت رهبران و ماموران و زمامداران اون زمان در برابر این اتفاقی که بیان کردیم. شاهد دوم اشخاصی هستن که عیسی رو که زنده شده بود دیدن و با او صحبت کردن. شاهد سوم تحولات بعد از مرگ و زنده شدن مسیح و تأثیری که او در زندگی بازماندگانی که او رو دیده بودن گذاشت. و بیان 4 برای اینکه مسیح دوباره حیات یافته تایید کارشناسیه که تاریخ شناسان و باستان شناسان انجام دادن. و اما مورد اول این است که این سکوت رو بررسی بکنیم، سکوتی که از جنبه‌های مختلف وجود داشت در جامعه اون زمان پس از مرگ عیسی. اولین این که مهر و موم اون سنگ روی مقبره شکسته شده بود، اما هیچ متهمی برای این قانون شکنی وجود نداشت و اگر کسی پیدا میشد مجازاتش میتونست اعدام باشه. دوم این که جسد در مقبره نبود و شاگردان عیسی با دیدن وی پس از حیات دوبارش درباره این موضوع سخن گفتند و با اقتدار سخن گفتند بدون ترس. دلیل سوم سنگ بزرگی که در ورودی مقبره قرار داشت جابجا شده و در واقع بالاتر از سطح تراز خودش قرار گرفته بود. در واقع این از قدرت 1 یا 2 یا چند انسان خارجه و به صورت این بود که این سنگ برداشته شده و جای دیگه گذاشته شده که بالاتر از سطح اولیه خودش هست. مورد بعدی نگهبانان اون مقبره بودن که فراری شده بودن و مجازات فرار از پست برای رومیان اعدام بود. چه چیزی باعث شد که این افراد فرار بکنن و در مقابل این فرار سکوت؟ هیچ کس توضیح براش نداشت. کفن عیسی که به صورت قالب جسد وی در درون مقبره باقی مونده بود و بدن از اون خارج شده بود.
نوشته های انجیل در زمان حیات شاگردان مسیح منتشر شد و دلیلی برای رد آنها وجود نداشت، زیرا هر کسی میتونست اونها رو رد بکنه با نشون دادن جسد و یا با اینکه بگی شما اشتباه کردین، جسد در این مقبره نبوده، در مقبره دیگره، یا این نشونه‌ای هست که این جسد به صورت که انتظارش رو داریم وجود داره و اینجاست. اما هیچ کسی ادعا رو نکرد. هیچ کس فرایند زنده شدن و بیرون آمدن مسیح از اون مقبره رو ندید، ولی تعداد بسیار زیادی مسیح رو که زنده شده بود در فاصله زمانی کوتاهی بعد از اون مشاهده کردن، دیدن و بر این مشاهده خود گواهی دادن. همچنین از زنان به عنوان شاهدان عینی استفاده شده در انجیل که کاری بعید به نظر میرسه، برای اینکه شهادت زنان به حساب نمی اومد، اما تاریخ نگاران و کسانی که انجیل رو به نگارش آوردن از زنان اسم بردن که مقبره خالی رو دیدن و مسیح را نیز ملاقات کردن. و اما جنبه دیگر اون شاهدان عینی هستن، کسانی که میتونن شهادت بدن و این کار رو انجام دادن. لوقا برجسته ترین شاهده، زیرا در انجیل واقعه مرگ بر صلیب و حیات مجدد مسیح رو به وضوح و کامل شرح داده. او میگوید هیچ مطلبی را بدون تایید شاهدان عینی که مسیح را دیده اند در کتابش ننوشته است. گزارش لوقا منحصر به فرد و بسیار ارزشمند است. سر ویلیام رمزی، یکی از برجسته ترین باستانشناسان دنیا، تصمیم گرفت صحت نوشته های لوقا را مطالعه کند. در پایان کاوش‌های خود این چنین میگوید: کتاب اعمال رسولان در انجیل با چنان مهارت روشنبینی و درک صحیح از حقیقت تألیف شده که باید آن را به عنوان مدلی از تاریخ نگاری دوران یونان باستان مطرح کرد. او در ادامه میگوید مطالب لوقا را میتوان با ریزبینی بسیار و فراتر از تألیفات بقیه تاریخ نگاران مورد کاوش قرار داد و مطالب وی سختگیرانه ترین بررسی ها را پاسخگوست. رمزی میگوید مسیحیت از دروغ منشأ نگرفته است و ما میتوانیم و باید این موضوع را مطرح کنیم و به آن یقین داشته باشیم. بنابراین لوقا تاریخدانی برجسته است که اطلاعات خود را از شاهدان عینی جمع آوری کرده و میگوید عیسی حیات دوباره یافت. شاهد عینی دیگر لیست افرادی است که در کتاب اول قرنتیان فصل 15 توسط پولس نوشته شده است. او میگوید که مسیح را در مقبره قرار دادند و در روز سوم طبق پیشگویی تورات حیات یافت. مسیح خود را به پتروس، سپس به شاگردانش و بعد از آن همزمان به بیش از 500 نفر آشکار ساخت که اکثر این افراد در آن زمان هنوز زنده بودند و سپس به شمعون و نیز پیروان مسیح و در نهایت مسیح خود را به پولس نمایان ساخت و پولس شخصی بود که از مسیحیان متنفر بود و اونها رو پیگیری و اعدام میکرد و با این با مشاهده مسیح و کشف شخصی ایمان آورد و یکی از برجسته ترین افراد در تاریخ و در انجیل هست. اما شاهد سوم تحول شخصیت شاگردان مسیح و اون شاهدانی هست که اون رو بعد از حیات دوبارش دیدن و گواه دادن. قبل از مصلوب شدن مسیح شاگردان وی همگی با ترس رفتار میکنن و افراد ضعیفی بودن. با مشاهده مصلوب شدن وی همگی پراکنده و دور شدند. اما پس از حیات وی و اینکه او رو مجددا ملاقات کردن و دونستن که موفق شده که
بر مرگ غلبه بکنه، همگی به افرادی شجاع تبدیل شدن و حاضر بودن برای گواهی دادن بر این موضوع که مسیح حیات دوباره یافته جون خودشون رو هم فدا بکنن. برای مثال شمعون برادر عیسی بود اما به وی اعتقاد نداشت و ادعای عیسی را که میگفت فرزند خداست را نمیپذیرفت و میگفت او عقل خود را از دست داده است. اما پس از مرگ و حیات مجدد وی و اینکه مسیح خود را به شمعون نمایان ساخت، شمعون نیز باور کرد و به مسیح ایمان آورد و گفته های او را پذیرفت. و یا پتروس در زمان محاکمه مسیح انکار کرد که مسیح را، که عیسی را میشناسد و سپس متواری شد. اما پس از واقعه رستاخیز عیسی و اینکه مسیح خود را به پتروس نمایان ساخت، او به دارالسلام بازگشت و در معبد و در جایی که رهبران یهودی و در مقابل کسانی که مسیح را مصلوب کرده بودند با استواری سخن گفت. توما، یکی دیگر از پیروان مسیح، حاضر نبود گفته دیگر شاهدان عینی را مبنی بر حیات عیسی بپذیرد تا اینکه خودش او را دید و پذیرفت. پولس از مسیحیان متنفر بود تا اینکه مسیح را دید و به او ایمان آورد. اما گواهی چهارم و آخر در مورد حیات مجدد مسیح تایید کارشناسی هست که موجوده. در اکثر محاکمه ها شخصی حرفه‌ای جنبه‌های گوناگون یک پرونده را بررسی کرده و مسئله را حل می‌کند. سر ادموند کلارک قاضی دادگاه عالی است و این گونه بیان می‌کند: به عنوان یک قانوندان شواهد مختلف درباره وقایع روز برانگیخته شدن مسیح را برای مدتی طولانی بررسی کردند و بارها در دادگاه عالی حکمی که بر اساس شواهد صادر شده بود را تایید کردند. نه فقط در جایگاه یک قانوندان شواهد موجود در انجیل را میپذیرم، بلکه اینها گواهی مردانی است که راستگو بودند و در واقع این افراد اعتبار دلایل و شواهد موجود را تقویت میکنند. اما موضوع برانگیخته شدن و رستاخیز مسیح چه اهمیتی میتونه برای ما داشته باشه؟ بدن مسیح دوباره حیات یافت، اما مفهوم این اتفاق چیست؟ در اینجا نکاتی که میتونیم از این مطلب بگیریم رو لیست میکنم و امیدوارم که مفید باشه. اول اینکه حیات بعد از مرگ وجود دارد. دوم اینکه عیسی منحصر به فرد است، زیرا هیچ کس دیگری از مرگ نجات نیافته است و این نشانه ای است که سخنان این شخص ارزش شنیدن را دارد. سوم اینکه عیسی میتواند به ما حیات بخشد. وقتی مصلوب شد، دزدی که همراه او مصلوب میشد به او ایمان آورد و مسیح گفت: من حقیقت را میگویم، امروز تو با من در بهشت خواهی بود. این ادعای ماورای عقل است. آیا ما باید باور کنیم؟ آیا مسیح میتواند افراد را پس از مرگ برای ابد به بهشت ببرد؟ به دلیل اینکه او از مرگ رهایی را یافت، ما نیز میتوانیم از مرگ رها شویم. عیسی میگوید که رستاخیز و زندگی است و اگر به من متصل باشید و کاری که با مصلوب شدنم برای شما انجام داند و به کاری که با مصلوب شدنم برای شما انجام دادم اطمینان کنید، خواهید دانست که من برای خطاهای شما مصلوب شدم و دوباره از مرگ به زندگی بازگشتم و به دلیل اینکه من سر یک بدن جدید هستم، اگر شما به من که سر هستم متصل باشید، خواهید دانست که هر جا سر باشد بدن نیز همانجا خواهد بود.
چهارم این که حیات مجدد مسیح بخشش برمغان می آورد. رستاخیز بزرگترین خبر را برای مسیحیت دارد. مسیح مصلوب شد، بنابراین گناهان بخشش خواهند یافت. اما چگونه بدانیم که خداوند آن گناهان ما را بخشیده یا نه؟ بزرگترین مجازات برای گناه مرگ است و مسیح مصلوب شد، اما حیات او نشانه این است که قدرت مرگ از میان رفته و این به دلیل بخشش گناهان است. او با مرگش بهای گناهان را پرداخته است و توانست حیات مجدد یابد، زیرا بهای گناه را پرداخته است. اکنون می توانیم اطمینان یابیم که بخشش قطعی است، زیرا صلیب مسیح راهی برای توکل به او و حیات دوباره است. نکته پنجم این که مسیح دوباره خواهد آمد. او حاکم زمین و آسمان است. اگر به برانگیخته شدن او ایمان داشته باشیم، خواهیم پذیرفت که او راست میگوید و خواهد آمد تا مردمان را قضاوت کند. نکته آخر این که حیات دوباره مسیح و توانایی او در شکستن قدرت مرگ بی‌نظیر است. هیچ کس همانند او نیست و بر اساس سخن تورات او پادشاه برگزیده خداست که برای اداره امور دنیا خواهد آمد و به امور انسانها رسیدگی خواهد کرد. درک حیات مسیح پس از مرگش برای دانستن کلیه نکات فوق ضروری است. بنابراین بهتر است کمی تأمل کنیم، فکر کنیم، مطالعه کنیم و نتیجه مطلوب را درک کنیم و با درک آن دیدگاه به زندگی و تصمیم گیری های ما جهت متفاوتی خواهد داشت و مسیح پشتوانه عظیمی برای تصمیم گیری ها خواهد بود، زیرا زندگی آزاد بدون گناه و جاودان برای کسانی خواهد بود که کلام حق را بشنوند و اگر این کلام حق است باید تأمل کرد. امیدوارم که بتونین از این ویدیو استفاده بکنین، بتونین باز هم در تماس باشین، به شبکه پرشین کریستیان متصل بشید و آپدیت ها و ویدیوهای جدید رو بگیرید و اگر سوال و جوابی میتونیم با هم داشته باشیم خوشحال میشم که در تماس باشیم. متشکرم.